یکی از مدارهای جالبی که میتونیم به عنوان مثال ازش صحبت بکنیم، مدار هیدرولیکی برای یک سیلندر دو کاره هستش. یعنی تا به الان ما سیلندرها، حالا یا به نحوی دیگه جکهایی رو که باهاشون کار کردیم و در مدارها در موردش صحبت کردیم، جکها و سیلندرهای یک کاره و جکهای یک طرفه بودن. ولی امروز میخوام از جک های دو طرفه یا سیلند های دو کاره صحبت بکنیم. خب در این مداری که شما دارین میبینید، یه شیر در حقیقت 4/3 داریم، یعنی یه شیری داریم که 4 تا، هر کدوم از حالتاش 4 تا دریچه داره و 3 تا وضعیت داره که حالا به وسیله یک اهرم وضعیت ها نسبت به همدیگه تغییر موضع میدن، یعنی حالت ها تغییر موضع پیدا میکنه و یه سیلندر دو کاره داریم. این سیلندر دو کاره به این معنا هستش که در دو طرف پیستون امکان ورود روغن وجود داره، بنابراین روغن هم میتونه سیلندر رو به سمت عقب هدایت بکنه و هم میتونه برعکس سیلندر رو به سمت جلو هدایت بکنه. برای همین هستش که به این سیلندرها سیلندر دو کاره گفته میشه. پس وجه تمایز این مداری که داریم در موردش صحبت میکنیم با مدارهایی که حالا قبلا در موردشون کار کردیم، یکی در ارتباط با شیر هستش، یعنی شیری که ما داریم اینجا استفاده میکنیم شیر 4/3، و مطلب بعدی این هستش که سیلندری هم که داریم اینجا ازش صحبت میکنیم یک سیلندر دو کاره هستش. خب بریم ببینیم که در حالتهای مختلف یا در 3 وضعیتی که شیر ما داره برای این مدار چه اتفاقی میفته. توی این وضعیت عادی که دارید میبینید در شکل، خب روغن از داخل مخزن مکش میشه به سمت، از این مسیر به سمت شیر 4/3 هدایت میشه و دریچه های خروجی شیر به سمت سیلندر میبینید که هر دوتا در وضعیت عادی بسته هستش. میدونیم هم که وضعیت عادی در شیرهای 3 حالته وضعیتی هستش که در وسط قرار گرفته. تو این وضعیت وسط هم دریچه های خروجی روغن به سمت سیلندر هر دوتا بسته هستش و روغن از مخزن هدایت میشه به سمت شیر و شیر اون رو بر میگردونه 2 مرتبه داخل مخزن. پس اینجا توی این وضعیت اتفاقی نمیفته، یعنی پمپ هیچ روغنی رو به سمت سیلندر هدایت نمی کنه. حالا بریم ببینیم داخل سیلندر چه اتفاقی میفته. اگر جک خواسته باشه یا به تعبیر دیگه پیستون خواسته باشه به سمت جلو، به سمت عقب برگرده، خب باید این روغنی که این قسمت محصور شده رو از داخل سیلندر خارج کنه. خب میبینیم برای خارج کردن اینجا میاد و دریچه جلویش بسته است. برعکس اگر پیستون بخواد به سمت جلو هدایت بشه، باید روغنی که جلوی پیستون حبس شده رو از سیلندر خارج بکنه، اون دریچه هم بسته است. پس پیستون ما که این جک بهش متصل هستش در همین وضعیتی که نشون داده شده سر جای خودش ثابت وای میسته و اصطلاحاً میگن که در این وضعیت جک لاک شده یا به تعبیر دیگه جک قفل شده. خب پس این از 3 تا حالت این میشه وضعیت عادی یا حالت اول. بریم ببینیم در حالتهای بعدی چه اتفاقی میفته. در حالت دوم مطابق با همون چیزی که الان تو شکل میبینید، روغن از داخل مخزن به سمت خارج هدایت میشه، یعنی هیدروپمپ روغن رو از داخل مخزن مکش میکنه به سمت شیر هدایت میکنه. وقتی که روغن وارد شیر شد از این مسیر میاد و میره داخل سیلندر. داخل سیلندر که شد، خب پیستون رو، حالا اینجا میزان روغن پرفشار تا
پشت پیستون افزایش پیدا میکنه، پیستون رو به سمت جلو هدایت میکنه. از اون طرف جلوی پیستون یک مقدار روغن وجود داره دیگه، حالا از فرآیندهای قبلی یا هر چی بوده، اینجا یه خورده روغن وجود داره. برای اینکه پیستون بخواد به سمت جلو بره، باید این روغنی که این جلو محبوس شده از پیستون، از سیلندر خارج بشه. خب میبینید از این مسیر شماره دو روغن میاد و هدایت میشه از داخل شیر به سمت مخزن. پس روغن به وسیله هیدروپمپ از مخزن مکش میشه، از این مسیر شماره یک میاد میره پشت پیستون، پیستون رو به سمت جلو هدایت میکنه، بعد روغنی که جلوی پیستون قرار گرفته از این مسیر تخلیه میشه و برمیگرده داخل مخزن. این میشه وضعیت شماره دو یا حالت شماره دو. بریم ببینیم تو وضعیت شماره سه چه اتفاقی میفته. در وضعیت شماره سه روغن دوباره به وسیله هیدروپمپ از داخل مخزن مکش میشه، بعد میاد داخل شیر، از شیر از این مسیر هدایت میشه. این بار به جایی که از مسیر شماره یک بره، از مسیر شماره دو میره. از مسیر شماره دو میره و میاد جلوی پیستون، پر میشه از روغن پرفشار. این روغن پرفشار پیستون رو به سمت عقب هدایت میکنه، یعنی جک رو بر میگردونه. وقتی میخواد این جک رو برگردونه، این روغنی که پشت پیستون محصور شده خب باید خارج بشه. بنابراین از مسیر شماره یک میاد و خارج میشه و از داخل شیر هدایت میشه به سمت داخل مخزن. پس ما در این مثال ویژگی سیلندهای دوکاره رو فهمیدیم به چه شکلی هست. سیلندهای دوکاره هم در مسیر رفت نیرو اعمال میکنن و هم در مسیر برگشت، و حالا برای عمل این در حقیقت سیلندر دوکاره ما اینجا اومدیم و از یک شیر 4/3 استفاده کردیم. چرا میگیم 4/3؟ چون که هر کدوم از این حالتها 4 تا دریچه داره و 3 تا حالت همون داریم، بنابراین میشه شیر 4/3. خب حالا انشالله در جلسه بعد یک مدار جالبتری رو انشالله در موردش صحبت خواهیم کرد.